امروز قرار از کتابی بگم که وقتی شروع کردمش دیگه نتونستم بذارمش زمین. پس بریم تو کارش. سلام، من خاطرم و امروز قرار در مورد مجموعه بازی‌های میراث با هم دیگه صحبت کنیم. خیلی سریع بریم تو فاز داستان، واقعا حرف زیاد دارم بزنم. خلاصه داستان رو که میدونیم، یوری یا یوری کایلی گرامز یه دختریه که به معنی واقعی کلمه یه نوجوان 15-16 ساله بدبخته، تو ماشینش زندگی میکنه. یه دفعه میان میگن که توبیاس تترازال هاسورن، یکی از میلیاردرهای آمریکا، تو وصیت‌نامه‌اش اومده از این اسم برده و گفته همه ثروت من مال تو. و این دختر یهویی از اینجا میرسه به نه اینجا، والا خیلی بالاتر. و حالا معمایی که این وسط پیش میاد، سوالی که بر ما پیش میاد، چرا باید یه غریبه از این دختره تو وصیت‌نامه‌اش اسم ببره در حالی که به هیچ کدوم از خانواده‌اش، نوه‌هاش ارثی نمیرسه؟ ما تو داستان اینو دنبال میکنیم، ولی خب تو مسیرش معماهای مختلفی رو باید حل کنیم. حالا اینکه فضای داستان کجا اتفاق میفته که مهمه. عمارت هاسورن واقعا جای شاهکاریه، جدا از اینکه اصلا یه جنگل مال هاسورناست. عملاً این عمارت پر از رمز و رازه، اصلا در و دیواراش پشتش معماست، راهروهای مخفی داره. کتابخونه‌اش، وای خدای من، چندین کتابخونه داره. فرض کنین کتابخونه‌ای که تا سقف پر از کتاب‌های امضا شده توسط نویسنده است، نسخه‌های اول، چاپ اولا، قدیمی، و واقعا فوق‌العاده است. حالا این فضا رو تصور کنید، سالن بولینگ داره، نمیدونم فلان چیزو داره، اصلا انقدر فضاش خوبه. این لاکچری بودن داستان یه جورایی آدم کیف میکنه. سفرهایی که میرن، مثلا تصور کن با جت شخصیت پاشی بری به ویلای برفی شخصیت که نمیدونم پیست اسکی شخصی داره و خودش حال میده. یعنی تو دنیای واقعی آدم نمیتونه اینا رو تجربه کنه، ولی تو این کتاب این فضا رو تجربه میکنی. اون حالت حل اون ماجراجویی کردنه و حل معمایی که همراه با این چیزاست و من به شخص دوست داشتم. یعنی میدونید آدم کیف میکنه دیگه، چجوری بگم، کیف میکنی. و یه مورد دیگه هم اینه که مدرسهشون یه مدرسه دیگه واقعا لاکچری مثل مکسن هال اگه دیده باشین، همونقدر مدرسه بچه پولدارا. اصلا مدرسهشون هم خوبه، یعنی آدم دوست داره بره مدرسه. و این یکی از اوناست که فضایی که توش داریم ماجراجویی میکنیم چجوریه و خیلی خوبه. یعنی اون رمز و رازهای عمارت واقعا دیگه ته همه چیزه. حالا با چه کسایی قرار ماجراجویی کنیم؟ این مهمه. برادران هاسورن، شخصیتایی که واقعا میتونم بگم واقعا هر چهارتاشون خوب بودن. بیایم بریم شروع کنیم. گریسون 19 سالشه، یه جورایی وایب وارنر رو میده. یعنی قشنگ همسن وارنر هم هست دیگه، 19 سالشه، وایب اونو میده. یه شخصیت خیلی مرتب، کوچلوارتوره، نمیدونم چی اسمش، خیلی کلماتشو دقیق انتخاب میکنه. یه شخصیت با سیاست، از اونایی که میدونه قدماشو چطوری برداره. در اصل گریسون قرار بود وارث همه چیز بشه تا اینکه این دختره اومد. مورد بعدی جیمسون شخصیت دوست داشتنیه، واقعا پرشوره. میدونید عاشق حل معماست، عاشق بازی کردنه. توی خاندان هاسورن کلمه بازی کلمه مقدسیه واقعا، چون اینا اینجوری بزرگ شدن، یاد گرفتن که چجوری بازی کنن. یه چیزی هست میگن play like a Hawthorne، مثل یه هاسورن بازی کن. هاسورنا بازی میکنن تا برنده بشن و جیمسون همین جوریه. جیمسون با ایوری همراه میشه تا معما رو حل کنه و حالا تمام ماجراهایی که پیش میاد. شخصیت دوست داشتنیه. خلاصه اون شور و هیجانی که داره به شما هم منتقل میشه. برادر بعدی زندره، از همشون کوچیک‌تره و از اون بچه خرخونای مخترعاست، مثل تونی استارک میمونه که همون آیرون من خودمون، اهل اختراع، نمیدونم. و اون زرنگ بازیاش باعث میشه که خیلی وقتا از بقیه داداشاش جلو بیفته. و برادر بعدی که بزرگترینشون هم هست، نش خیلی این شخصیت آروم سارومیه که نشسته سر جاش، اونایی که وایب کابوی تور دارن و خیلی آروم ساروم کاراشو انجام میده و اصلا یه دنیای دیگه است. بقیه داداشاش یه دنیا، این یه دنیاست. و همین تفاوت این 4 تا برادر و همراهی هر کدومشون با ایوریه که داستانو قشنگ میکنه. یعنی این داداشا واقعا هر کدومشون یه خوبی دارن، هر کدومشون یه جوری خوبن و ایوری تو هر بخش از داستان یه جورایی با یکی از اینا همراهه و همین ماجراجویی رو قشنگ میکنه، باعث میشه تکراری نشه. مدلی که ما با تک تکشون آشنا میشیم، داستان میره جلو، واقعا قشنگش میکنه. حالا بریم سراغ معما. چیزی که در مورد معماهاش دوست دارم اینه که منم انگار اونجام و دارم باهاشون معما رو حل میکنم. شاید توی جلد اول یه کمی
حوصلتون سر بره ها. یعنی مثلا اینجوری باشین که چی شد مثلا وسطاش یه کمی داستان خسته کننده بشه ولی تو اوج تموم میشه. و جلد 2 وای خدای من ارسی هاسورن ببین خیلی قویه، خیلی قویه، معماهاش خیلی قوی تره و اصلا داستانش احساس میکنم بیشتر رفته رو اصول و میدونید از حل معماش لذت میبری. طوریه که اگه گریسون و جیمسون و ایوری دارن معما رو حل میکنن تو هم اونجایی، اگه اونا دارن یه چیزی رو سرچ میکنن در بیارن تیکه های پازل بذارن کنار هم، تو هم اونجایی، تو هم داری فکر میکنی و سعی میکنی تیکه ها رو بذاری کنار هم دیگه. و یه جورایی برام باورپذیرش میکرد برخلاف خیلی از مثلا داستانهای جنایی یا کتابایی که یه معمایی توشون داره، معمای خیلی چجوری بگم خارج از ذهن من بود، من نمیتونستم حلش کنم، یه چیز فضایی بود. ولی اینجا تا حدودی میتونستی همراهشون باشی و این حس همراهی خیلی قشنگ بود. یه مسئله که در مورد معماش هست و کلا در مورد داستان میدونین فضا یکم فضای خانوادگی طور داره دیگه، اصلا خاندان هاسورن، اسرار خانواده هاسورن، این چیزیه که داستان خیلی روش تاکید داره. برای همین اگه از بحث‌های خانوادگی بازی خیلی بدتون میاد شاید واقعا لذت نبرین ازش. میدونین شخصیت‌ها میرن جاهای مختلف تا معما رو حل کنن، یه جا نمیمونن، همین باعث میشه خسته کننده نشه. در مورد تعداد جلدهای مجموعه ما بازیای میراث رو داریم، ارسیه هاسورن رو داریم و گامبی نهایی رو داریم که اینا 3 تا جلد اصلی هستن که تا الان ترجمه شدن. غیر از اون داستان هنوزم ادامه داره. ما یه کتابی داریم The Brothers Hawthorne و POV گریسون و جیمسونه، یه جورایی انگار از زبون اونا داره صحبت میکنه. و غیر اون یه سری کتابای دیگه هم داریم که حالا تلگرام براتون ترتیبشون میذارم، اونا هنوز ترجمه نشدن و یه جلدم قراره تازه همین سال 2025 خودمون بیاد. یعنی هنوز ماجرا ادامه داره. خلاصه که منی که دوستش داشتم واقعا خوشحالم که قصه‌ام قراره ادامه پیدا کنه. در مورد زبان اصلی کتاب براتون بگم، میدونید یه خوبی که این مجموعه داره کوتاه بودن فصل‌هاست. فصل‌ها در حد 1 صفحه 2 صفحه و همین کوتاه بودن باعث میشه هم سرعت خوندنتون بره بالا، هم این که اگه سطح زبانتون متوسطه یا متوسط رو به بالای، حتی از این کتاب میتونید واسه تقویت زبانتون استفاده کنین، چون میگم 1 صفحه است، 1 صفحه و نیم، 2 صفحه است و میتونی بخونی چند تا کلمه‌شو در بیاری، باز روز بعد مثلا یه فصلشو بخونی خستت نمیکنه اونقدر. فقط اگه سطح زبانتون پایینه شاید سختتون باشه، چون میگم یه سری کلمه‌های مربوط به انحصار وراثت داره، مربوط به وکالت داره، چون بالاخره این دختره بهش ارث رسیده دیگه. این کلمه‌ها ممکنه اذیتتون کنه و سرعتتون رو بگیره. در کل ولی اگه سطحتون متوسط رو به بالا و میخواین واسه تقویت زبانتون بخونیدش به نظرم بد نیست. یعنی چون داستان دیالوگ محوره، میگم شخصیت‌ها دارن همراه هم قدم به قدم معما رو حل میکنن دیگه، این میگه اون میگه، این میگه اون میگه. وقتی کتاب دیالوگ محوره خیلی زبان اصلی خوندنش واسه راحت تره. در مورد ترجمه کتاب، من هم نشر نون رو خوندم هم نشر آذرباد رو خوندم. تفاوت آنچنانی بینشون ندیدم، دوتاشون واسه من اوکی بود. یعنی بازم شماها اگه تفاوت خاصی بین دوتا ترجمه دیدین حتما تو کامنت ها بگین، چون میگم من خودم واقعا تفاوت آنچنانی احساس نکردم. یه پیشنهاد کلی بدم که بخونیدش یا نه، من که مشخصه عاشقش شدم، در حدی که الان دلم نمیاد جلد 3 رو بخونم تموم شه. ولی منطقی بخوایم بریم جلو، جلد 1 و خیلیایی که خوندن اینجوری بودن که حوصله‌مون سر رفت، جوابی نگرفتیم، نمیدونم خیلی مثلا آروم آروم پیش رفته. جلد 1 همین جوریه و تا آخر شما فکر می‌کنین یه جوابایی گرفتین، در صورتی که نه. جلد 2 واقعا قوی تره. یعنی به نظر من ثبت داشته باشین جلد 1 که خوندین برین سراغ جلد 2. جلد 2 واقعا قوی تره، کلی اطلاعات بهت میده و اصلا کیف میکنی از این حجم از اطلاعاتی که نویسنده بهت میده. خلاصه میگم صبر باید یکم داشته باشین، جلد 2 بهتر میشه. اگه فضاهایی که گفتم و دوست داشتین کتابو دوست خواهید داشت، وگرنه اگه از این آدمایی هستین که حوصله شنیدن لاکچری بازی‌های درو ندارین احتمالاً حوصله‌تون سر ببره. همین. مرسی که تو این ویدیو همراهم بودین. بازم بهم بگین که نظراتتون رو در مورد کتاب بگین، بیایم با هم دیگه یکم در موردش حرف بزنیم، چون من خودم خیلی دوستش داشتم. بیاین واقعا حرف بزنیم، کیف کنیم با هم دیگه و تا ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا